سلام همراهان کانال سالم باشین. امیدوارم که خوب و شاد باشین. امروز قصد داریم در مورد مواد غذایی که کبد ما رو از بین میبره صحبت کنیم. بیماری کبد چرب در سراسر جهان بسیار شایعه و تقریباً 20 تا 30% از جمعیت جهان رو تحت تاثیر قرار داده. کبد چرب در مردان 2 برابر بیشتر از زنانه. این بیماری یک بیماری موذی و پیشرونده است و هنوز گزینه‌های تشخیصی و درمانی محدودی داره. کبد چرب وضعیتیه که نباید در مورد اون سهل‌انگاری کرد، چون با گذشت زمان این بیماری میتونه منجر به ایجاد مشکلات جدی‌تری برای سلامتی بشه که غیر قابل جبرانه. هیچ دارویی برای پیشگیری از کبد چرب وجود نداره. بنابراین داشتن سبک زندگی سالم و پرهیز از بعضی از غذاها و نوشیدنی‌ها میتونه تا حد زیادی از مبتلا شدن به این بیماری جلوگیری کنه. غذایی که میخوریم وارد دستگاه گوارش میشه و بعد جذب خون و ابتدا به کبد منتقل و در اونجا دچار دگرگونی میشه. برای جلوگیری از بیماری‌های کبدی و حفظ سلامت این اندام، تغذیه مناسب و متعادل ضروریه. حالا بیایید به بررسی مواد غذایی مضر برای کبد بپردازیم. شماره 1. نمک. نمک یکی از عناصر بسیار مضر برای کبد چربه، چون باعث وخامت این بیماری میشه. در واقع مصرف زیاد سدیم در کبد سلول‌های آمورف میتونه منجر به تعدادی از تغییرات نامطلوب مثل مرگ سلولی بالاتر و نرخ تقسیم سلولی کمتر بشه که این امر منجر به کبد چرب یا تشدید این بیماری میشه. شماره 2. غذاهای سرخ شده. محصولات سرخ شده منجر به مشکلات سلامتی خاصی میشه که به ویژه کبد رو تحت تاثیر قرار میده. سیب زمینی‌های سرخ کرده و برگرها از جمله مواد غذایی مضر برای کبد محسوب میشن. مصرف غذاهایی که دارای چربی اشباع بالایی هستند عملکرد کبد رو با اختلال مواجهه میکنن و مانع کارایی درست کبد میشن. در صورت مصرف این غذاها به مرور زمان کبد دچار التهاب میشه و این التهاب بعد از مدتی میتونه منجر به سیروس کبدی بشه. بنابراین دفعه بعد که برای خوردن این خوراکی‌ها وسوسه شدین، یادتون باشه که چه ضرری به کبد خودتون وارد میکنین. شماره 3. ادویه‌های تند. ادویه‌های بسیار تند میتونه مثل ترکیبات سمی روی کبد تاثیر بذاره و کبد رو وادار کنه تا صفرای بیشتری برای پردازش خودش تولید کنه و این میتونه در مجاری صفراوی انباشته بشه که در نهایت ممکنه منجر به تشکیل سنگ بشه و به بیماری کبد چرب منجر بشه. در حالی که ادویه‌ها میتونن در حد اعتدال طعم دهنده و فواید سلامتی داشته باشن، اما استفاده بیش از اندازه از اونها به ویژه برای کسانی که از قبل بیماری‌های کبدی دارن میتونه بسیار مضر باشه. شماره 4. گوشت قرمز. مصرف بیش از حد گوشت قرمز در رژیم غذایی میتونه بر عملکرد کبد تاثیر منفی بذاره. گوشت قرمز سرشار از چربی‌های اشباع شده است که میتونه فعالیت کبد رو کند کنه و منجر به اختلال در عملکرد سایر اندام‌های داخلی بشه. در حالی که پروتئین برای بدن ما ضروریه، اما مصرف اون در مقادیر زیاد میتونه فشار رو بر سیستم‌های بدن افزایش بده. گوشت قرمز ممکنه سرشار از پروتئین باشه، اما هضم اون برای کبد شما مشکله. تجزیه پروتئین ها برای کبد آسون نیست و میتونه منجر به مشکلات مختلف مرتبط با کبد بشه. همچنین تجمع بیش از حد پروتئین ها در کبد میتونه منجر به بیماری کبد چرب بشه. شماره 5. نوشابه های گازدار و انرژیزا. مصرف گهگاهی مقدار کمی نوشابه گازدار ایرادی نداره، اما مصرف منظم و بیش از اندازه اون میتونه باعث آسیب رسوندن به کبد و منجر به ایجاد عوارض مختلف کبدی بشه. علاوه بر این مصرف بیش از حد نوشابه ها میتونه باعث چاقی و اضافه وزن بشه که نتیجه چاقی تجمع چربی در کبد خواهد شد. شماره 6. میوه ها.
برخی از مردم تصور میکنن که قند موجود در میوه که فروکتوز نام داره و هر مقداری که مصرف بشه هیچ ضرری نداره، اما باید بدونین که بین کبد و چرب و میوه و سبزیجات هیچ ارتباطی وجود نداره و میتوان گفت که هیچ میوه‌ای برای این بیماری مضر نیست. اما درسته که فروکتوز موجود در میوه ها نسبت به قند و شکر طبیعی و سالمه، اما مصرف بیش از حد اون میتونه قند خون رو افزایش بده و عوارضی رو به همراه داشته باشه. بنابراین توصیه میشه تا افراد مبتلا به کبد چرب از اونجایی که باید مصرف قند رو به حداقل برسونن، روزی 2 تا 4 واحد میوه بیشتر مصرف نکنن. همچنین مصرف بیش از اندازه میوه‌های خشک و کشمش به دلیل داشتن قند زیاد باعث التهاب و مبتلا شدن به کبد چرب میشه. شماره 7. مضرات شکر برای کبد. مصرف زیاد این ماده نه تنها برای دندانها بلکه برای کبد نیز خطرناکه. این عضو از بدن از نوعی شکر به نام فروکتوز استفاده و اون رو به چربی تبدیل میکنه. حال مصرف بیش از حد شکر تصفیه شده چربی زیادی تولید میکنه که به بیماری‌های کبدی منجر میشه. برخی مطالعات نشون میده که شکر حتی برای افرادی که اضافه وزن ندارن میتونه به اندازه یک الکل زیانبار باشه. در نتیجه تا حد امکان غذاهای دارای شکر اضافی مثل شیرینی، آب نبات و نوشابه ها رو از رژیم غذایی خودتون حذف یا محدود کنید. شماره 8. سیر. ترکیبات آلیسین و گوگرد موجود در سیر در صورت مصرف منظم به پاکسازی کبد و حمایت از سلامت اون کمک میکنه. آلیسین داره خواص آنتیبیوتیکی، ضد قارچی و آنتی اکسیدانی است، در حالی که گوگرد باعث تقویت کبد میشه. برای فعال کردن آنزیم‌های کبدی و عادی سازی عملکرد اندام‌ها توصیه میشه هر روز 1 تا 2 حبه سیر متوسط بخورید، اما مهمه که در مصرف اون زیاده روی نکنید. مصرف سیر در مقادیر زیاد میتونه منجر به بدتر شدن عملکرد کبد بشه و مشکلات دیگری مانند درد سمت راست زیر دنده ها، مشکلات گوارشی، آروغ زدن و سوزش سر دل برای افراد مبتلا برخی بیماری‌های گوارشی مثل گاستریت معده و زخم معده را به همراه داشته باشه. پس باید از سیر به صورت معقول مصرف کنید. شماره 9. مصرف الکل. زمانی که الکل مصرف می‌کنین در واقع با تولید سموم به کبد آسیب می‌رسونید. مصرف این نوشیدنی باعث بروز بیماری‌های کبد چرب الکلی، نارسایی کبد و هپاتیت حاد میشه. در نظر داشته باشین که بیماری‌های کبد چرب الکلی مرحله نخست از آسیب الکل به کبده. اگه تجمع چربی در کبد زیاد بشه، میزان تخریب سلول‌های کبد بیشتر شده و جایگزینی برای سلول‌ها نخواهد. در نتیجه فرد به نارسایی کبد، علائم سوء تغذیه، کمبود پروتئین و نداشتن تمرکز دچار میشه. شماره 10. مصرف استامینوفن. آیا میدونین زمانی که داروی سرماخوردگی مصرف میکنین و همزمان برای سردرد نیز به مسکن‌ها روی میارین تا چه اندازه به کبدتون آسیب میرسونید؟ همونطور که اطلاع دارین هر مکمل یا دارویی اگه بیش از حد مصرف بشه عوارضی رو به دنبال داره. در این میان استامینوفن و دیگر داروهای مسکن حاوی این ترکیب نیز استثنا نیستن، چرا که هر دوی این گروه داروها حاوی استامینوفن هستند و تا جایی که امکان داره باید دوز مصرفی اونها رو محدود کرد تا دچار بیماری کبدی نشید. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. در انتها توجه داشته باشین که مطالبی که در این کانال ارائه میشه جنبه آموزشی و اطلاع رسانی رو داره و نباید جای خدمات پزشکی تخصصی رو بگیره. از اینکه تا پایان این ویدیو همراه ما بودین بسیار سپاسگزاریم. لطفاً با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید.